سلام، امیدوارم که خوب باشین. امروز دومه که ما تو استانبول هستیم. اصلا که خیلی تنبلی کردیم، دیر اومدیم بیرون. حالا الان خواهیم یه غذای ایرانی بخوریم اول، که من خیلی دلم رو صابون زدم. و این که بعدش میخواییم بریم یه آبانبار قدیمیه که جز آثار تاریخی استانبوله. ما قبلا نرفتیم، میخواییم سری بریم ببینیم دیگه. بریم بعدش بچرخیم دیگه، با ما همراه باشیم. کلاغا تیز کردم برای این ماهی ها. ببین ها، خیلی قشنگ وای میسازه. شک کارش اینه، الان فیش برات میفرسته. حالا اینجا این خط ساحلی توی محله پبکی که ما اینجا اومدیم یه ذره پیاده بریم اون سمتی که اون رستوران ایرانی که میخوایم بریم، سمت گالاتا و تقسیم و اینا. اونجا هم مسجد آیا صوفیا است. خلاصه اینکه اینجا خیلی خوشگله، اینجا وای میستم. از کشتی شخصیه نمیخری؟ یه خورده دیگه پول بدین این ویو بره بالا، ما میتونیم کشتی هم بخریم. هدف بعدیمون هواپیماه حتما. حالا اینا که نمیشه، ولی لایک و کامنتاتون به ما خیلی خوب کمک میکنه که یه روزی به اونجا برسیم. 2000 years later. سلباله یه خیلی زیادی داره این خیابونا. ما یه تاکسی پیاده شدیم. حالا اومدیم یه رستورانی به اسم ریگون که میگن غذاهاش خیلی عالیه تو رستوران ایرانی اینجا. بریم امتحان کنیم با استاد. استاد اینجا اگر خوب نباشه میزا به هم بریم. نه با غذاشون خوب بود، دیشب هم خوردیم. دیشب نخوردیم که، دیشب اومدیم شیرینی خوردیم. حالا الان خواهیم کباب برگ من میخوام بخورم. امیدوارم که خوب باشه. مرجا به کبابی بزنه، همیشه خودش درست میکنه. حالا یه دفعه بیا برای تو غذا بیارم. خوشمزه بود. بچه هم از این خامه یه خوردن خوشمزه بود. من مثل این آدم هایی نهید بایدم 7 ساله که این صحنه رو نزدیک ندیده بودم. شنی گردی همه این رو میام بخنم الان که از شاقی به ترکی فرما هم خب شده زنم دارم. بفهمید شما بفهمم قشنگ برو بفهمید میان. برگ چاو برگ. پس چی؟ خوبیدی که فقط کویده معراج مصوی رو میخورم. جدی میگم الان کباب برگ میخوام بخورم. قرمه سبزی هم داره. قرمه سبزی خواهیم بخریم برای فردا، زنگ بزنیم فردا بیارن برامون. تو درست میکنی؟ خواهرم درست میکنه. بیا همه این ضرر واقعا. اینجا تو اسکول ما مرغ هم داره، ولی من کباب برگ میخوام. میتونی کباب برگ تو بگی که من هم الان برم یه نگاه بندازم ببینم چی انتخاب میکنم. من که کوبیده دیگه افتاده گردنم. نه نخوری ها نخورم. A few moments later. ببین یه زیکون پرمایه سفارش دادیم نیرخ این گفت خوب نیست. نگفتم خوب نیست، گفتم مطمئنی خوبه. نه که خوب نیست، یه زن ترسید. حالا من خواهم ببینم چیه. تو بخور. من قبلا خوردم خوبه. شکالی
خوبه. خب مشکل خودت بوده. تو هم جو فیلم بگی ما همه رو بخوریم. آره. منم تست بکنم دیگه. ببینم چه جوریه. خوبه. قسمت‌های بعد نخورم. الان منتظریم که هوا بیاد. بعد دوباره. Burada. Burada. Ne şey saçı bu yine? Gerdan. Gerdan ne var? Şimdi yan tu ufuk var. Şam ayı gazı. Çay hamatın خالی دی. نهار بخوریم انقدر رستوران شلوغ بود دیگه نتونستیم زود غذامون یعنی نشد که خیلی زود از اونجا پاشیم بیاییم بیرون برای همین نتونستیم اونجای تاریخی رو بریم ببینیم به جاش اومدیم اینجا این کشتیه رو ببینیم خیلی باحاله خیلی بزرگه میگن که طی 3 سال دور دنیا رو میچرخه توش بیمارستان و رستوران و نمیدونم همه چی هم موجود داره سفر دریایی دوست دارین یا نه؟ چقدر بابا نوئل مثل اون مغازه که دیشب رفتم اونا هم تری بودن نه؟ آره خب بیاریم اون کشتیه یه مرکز خرید اسکله کشتی های تفریحی هم هست دیگه بریم ببینیم اشنو فقط دیدن که فایده نداره اینا تمام اتاق هاست باید بیاییم یه سری بریم باشه 3 سالی مندازیم تو دریا بیکار باشیم قشنگ خودش کاره بیکاری نیستش که اگه دوستان قول میدن که ویدیو همونو ببینم که اونجا درآمد داشته باشیم تا برن اینجا رو بگردن کامل 3 سال خیلی زیاده برای اینکه رو دریا باشی میرن همه دنیا رو میگردن میرن همه جایی که ساحل داره رو اسکله ها رو چیز میکنن واسه فکر کنی که بچهش اونجا به دنیا بیاد امکان داره دیگه تابعیت دریا خیلی بالا جالبه ولی خب میگه توش بیمارستان و اینا هم داره دیگه ولی خوب بزرگه این دوتا سه یه دونه هست یکی دیگه هم جلوترشه الان فکر کنم 3-4 تا اینجا هستن این بغل هم مرکز خرید و کافه رستوران و اینا هست یه عالمه 1000 تا سوال تو کلم پیش اومده راجع به این کشتیه مثلا اینکه هزینه ها چطوریه برای این 3 سال اون تو یا اینکه اون همه چیزو از اول میدی مثل هتل این آل اینکلوزیو یا اینکه هزینه درمان و اینا و چجوری اگه یکی مریض بشه یا هر اتفاقی یا اینکه مثلا مسافرا رو از وسط راه هم میتونن سوار کنن مثلا اگه من بخوام از استانبول برم میشه اینا 1000 تا سوال تصمیم گرفتم برم راجعش تحقیق کنم تا آخر این ویدیو بهتون بگم اطلاعاتمو با ذکر هزینه ها پایه بودین با هم بریم 3 سال آره. تو دریا 3 سال با هم زندگی کنیم آره فکر کن خیلی باحاله چقدر جالب میشه 3 سال با همسایه یه سری آدما رو هی ببینید مثلا همسایه معمولی نمیشه بعد با یکی فکر کن قهر باشی میری تو دعوا نشه دعوا بشه و بری یه سر آقا اتاق من عوض کن میخوام یه سر دیگه باشین دعوا میشه نه بعد ما همه با هم مهربون باشیم دیگه تو دریا دیگه مثلا آره یا جای من تو این کشتی یا جای تو بپر تو آب ما اون قایق رو فرار کنیم خب حالا این توی اون خیابونی که اون کشتی هسته خوش کشیده این مثل مرکز خرید بامزه اکثر برندار هم داره حالا خلاصه اینکه آخر هر کاری به خرید ختم میشه برنامه خرید شروع کرد فرنوش نه خیرم معراج قول داده یه چیزی بخره من به زورم که شده امروز درش اون چیزو بخرم آوردم به زورکی یه چیزی بخرم دیگه نور رفت همه جا هم بسته ما دیگه از اونجا جای دیگه نمیتونیم بریم گفتیم بهتره که وقتمون اینجا بگذرونیم فردا صبح زود از خونه بزنیم بیرون که بتونیم جاهای دیدنی رو ببینیم و
بعد آخرش به اینجا حتفه. خب من رفتم یه ذره تحقیق کردم راجع به این کشتی‌های کروز که خیلی برای خودم جالب شد. این کشتی‌ها 3 سال روی آبن، ولی خب اینجوری نبود. تنها کشتی که 3 سال رو آب قراره باشه نوامبر همین سال 2023 از استانبول حرکت کرده که خیلی جالبه. کلن یه تیم پزشکی کامل تو اون کشتی هستش. سوالی که خیلی خودمو درگیر کرده بود، یه کسایی که تو اون کشتی هستن شرایط کار براشون فراهمه، اینترنت پرسرعت یا یه مرکز تجاری هستش که بتونن کاراشون رو انجام بدن. هزینه این سفر 90,000 دلار آمریکا هستش که آدم باش میره کره ماه خوش دور دنیا. آره دیگه 3 سال، خب 7 قاره رو میبینم تو اون 3 سال، 375 بندر و 135-6 تا کشور توقف داره این کشتی. حالا مدل دیگه این کشتی که خیلی زیاده، یعنی به نظرم با این چیزی که من الان دیدم دست خیلی راحت دستیافتنیه، یعنی شما میتونید سفر 2 روزه با این کشتی داشته باشین یا سفر 1 هفته 2 هفته تو اقیانوس‌های مختلف و حتی میتونید از خود مدیترانه شروع کنید که نزدیک به ما ایرانیا، جزایر کارائیب، خیلی جاهای ما، قطب که من خیلی خوشم اومد، یعنی دوست دارم که این کارو بکنم تا ما بریم. بریم قطب، خیلی باحال بود. قیمتش هم خیلی جالب بود. اتاقایی که وسطه و پنجره و اینا به بیرون نداره از 100 خورده دلار شروع میشه. اتاقایی که بالکن داره 300 خورده ای و سویت ها 700 خورده ای. هزینه خورد و خوراک نمیدین، مثل هتل یو آل تو این کشتی ها همه چی هستش. بعضی از شرکت ها یه سقفی بهتون میدن، یعنی یه چیزی خوندم که تا سقف 1500 دلار، یعنی شما جا دارین که بخورین نوشیدنی خوراکی غذا، ولی از اون به بعد رو باید پرداخت کنین. دیگه هزینه ماساژ و اینا که مثل همه هتل ها پرداخت باید بکنین پولشو. خیلی جالبه این سفر، شدنیه. ما رو لایک کنید، سابسکرایب کنید که ما بریم شما رو در جریان بذاریم. خودتون باشین.